خب ترس از ضرر. دقیقا گفتم بهتون ترس از ضرر. اینکه شما وقتی یک اوردری رو باز میکنید، حالا فرقی نداره یک اوردر رو باز میکنید، اوردرتون یکم میره توی سری میبندید که یهو برمیگرده ها، یهو برمیگرده. چرا باید برگرده؟ چرا بازار من برگرده؟ آیا بازار طبق گفته های من میخواد بره جلو؟ نه، قطعاً با گفته های من نمیره جلو، ولی با تحلیل من میره جلو. من همجهت با تحلیل میکنم که میدونم پیک من کجا، میدونم سقف من کجاست و میدونم کف من کجاست و بازار من تا چه قیمتی رشد خواهد کرد. که البته اینم بهتون بگم ما توی بازار فارکس قیمتی برای ما صرف نمیشه. ما تماما هر نوع پرایسی که توی بازار میبینیم پیپ هست، چون پرایس یا قیمت تغییر نمیکنه. وقتی ما ترید میکنیم قیمت هست، ولی نه برای ما تریدرها، برای بانک ها هستن. ترس بعدی که هست ترس از ورود هست. اینکه شما تحلیل میکنی به این نقطه خوبی هم رسیدی، خب الان خیلی از دوستان اینجوری بازار بدین شکل شما فکر میکنی که بازار میخواد بره، درسته؟ بذارید من یه چیزی خدمتتون توضیح بدم. اندیکاتور یا همون ایندیکیتورز ابزارهای حسابداری هستن که در بورس ایران بیشترین استفاده رو دارن و عرض بشم خدمتتون اندیکاتور یا ایندیکیتورز حال رو بهتون نشون میده. آیا شما اندیکاتور میتونید آینده بازار رو برای من تحلیل کنید؟ اگر شما با ایندیکیتور بتونی پیک نه اصلا سقف بازار رو بگیم یا بازار رو بگیم، پیک ها رو ولش کن، پیک ها اصلا مربوط به بانک ها هستن، چون با ایندیکیتور اصلا معنی نداره. ولی خب شما با ایندیکیتور بتونی یک سقف یا یک کفی رو برای من مشخص کنی، من $1000 سرمایه اولیه شما میدم که شما ترید کنید. نظرتون چیه؟ تماما شما اندیکاتورها رو نگاه کنید، اندیکاتورها گذشته خود رو اصلاح میکنه. در حال ما خودمون از ایندیکیتور استفاده میکنیم. برای چی؟ برای کانفرمیشن، برای تاییدیه تحلیل ما که آقا ما واقعا در جهتی که تحلیل هستیم یا نه. الان اوتو تریدر چند پیپ به شما میده؟ بیشتر از 10 پیپ به شما سود میده یا نه؟ این سوال من از شما بود. اوکی، خب نه والا، خب بسیار عالی. پس اندیکاتورها هستن، اسیلاتورها هستن یا ابزارهای کپی ترید هستن. البته کپی ترید که داستانش فرق کنه، ولی خب اینا کلا معنا و مفهوم برای ما نداره. من یک چیزی رو به شما میگم، این همیشه یادتون باشه، همیشه خدا یادتون باشه. اولا چارتتون باید خیلی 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 ساده تر از اون چیزی باشه که شما فکرش رو میکنید. حالا اهم از شخصی سازی متا تریدرتون گرفته و نوع تحلیلتون. مورد بعدی هم که هستش، تماما ابزارهایی که در اختیارتون هست در خود متا تریدر یا تریدینگ ویو در اختیارتون هست. ابزارهایی مثل پیچورک یا همون چنگال اندرز یا ابزارهای فیبوناچی، ترند لاین، هورزونتال لاین، ورتیکال لاین، تماما این ابزارها به کارمون میاد
و یک پروفشنال تریدر و یک تریدر حرفه‌ای فقط با ابزار کار میکنن. ببینید چارتمون باید به چه شکلی باشه؟ ما در اصل با کندل استیک کار نمی کنیم در بازار فارکس، چون اصلا برای ما نه هایی نه لوی نه دی هیچی برای ما معنا مفهوم نداره. الگوهای خطی، با الگوهای خطی ما کار میکنیم. اصول کار کردن بازار فارکس الگوهای خطی هستن. لاین چارتس میگم بهش. خب الان شما در این ناحیه هستی، تصمیم بر ورود به بای یا سل بازار رو داری. نمیدونی، خب میگی بازار الان میره چارت زده اینجوری رفته بالا، میگی خب ادامه داره، من میرم میزنم، خب سودش رو هم میگیرم. شما اینجا وارد بای بازار میشی، بازار میریزه، میترسی. اوکی، میترسی، معاملت رو اینجا میبند، خودت میبند یا میخوره به استاپلست میبند، بعد از اینجا با شروع میکنه به بالا رفتن. پس ترس از ورود، نقطه ورود یا تحلیل اشتباه باعث میشه که شما ترس هایی رو به وجود بیارین که نتونین ترید های درست حسابی داشته باشین. و ترس از جا ماندن که بهش فومو هم میگن. کسی میتونه ترس از جا ماندن توضیح بده؟ میدونین اطلاعات کافی در رابطه با فومو دارید؟ گفتم اما اگه دقت کرده باشید، من قبل از این که حالا به صفحه ها برسیم پاورپوینت من تک به تک اینا رو توضیح میدم. ترس از جا ماندن، فومو، در جای نامناسب ورود کردن. دقیقاً جناب آقای رضازاده عزیز، بله، منجر ورود احساسی به بازار میشه و بدون تحلیل. دقیقاً همین چیزی که من گفتم، یکی از حالا نه یکی چند تن از دوستانمون مولتی ترید بدون تحلیل فقط میزنه که پول در بیاره، بدون ترید فقط اوردر باز میکنم. اوکی، به این میگم فومو، که شما بدون هیچ تحلیل خاصی فقط احساسی وارد ما که از بازار یا انتقام بگیری یا پول در بیاری یا ضرر کردی جبرانش کنی یا هر چیز دیگه که شما فکرش کنی. ترس جا ماندن در همه بازارها هم سبب میشه مرتب معامله با استرس انجام بدیم. دقیقاً جناب همایون عزیز. بله، این رو پاک کنیم. کل ایدامون 12 صفحه هستش، فکر کنم 4 صفحهش گذشت. و در کل خیلی که توی تریدینگ موجب عصبانیت ما میشه، مواجه شدن با ضررهای پی در پی، ورود اشتباه به معامله. اگه دوستان میخوان یادداشت کنن ورود اشتباه به دلیل عجله، خیال میکنه که در حال از دست دادن فرصت خیالش هست، یک کار هیجان انگیز انجام میده. فومو در زمان خرید ارز دیجیتال باید که شخص فکر کند نسبت به سایر اعضای فعال در بازار عقب افتاده است و اقدام به کاری میکنه که باعث شکست میشه. دقیقاً جناب امیر عزیز، دقیقاً. و مورد بعدی از دست دادن یک فرصت خوب هست که امیرم حالا توضیحات کاملی در رابطه با فومو هم فرمودن. بله، از دست دادن یک فرصت خوب که از بقیه عقب افتادن، این باعث عصبانیت یک تریدر میشه.
و در بعضی شرایط شما در تایم فریم های 30 دقیقه به پایین، 30 دقیقه به پایین، ما میگیم فاندامنتال رو همیشه کردیم نیوز، ولی خب در 30 دقیقه به پایین اخبار تاثیرگذار هست و اسلیپیج ها هستن، کندل سازی بروکر هست. میبینید حالا شما مشاهده میکنید کندل هایی با عنوان کندل شارپ رخ میده، دقیقاً مثل همین، یا در چند نوع کندل یا در یک کندل این اتفاق میفته که باعث میشه استاپ اوت همون کال مارجین بشه، یک تریدر که باعث عصبانیتش میشه. حالا در وبینار قبلی هم گفتیم یک قانونی هست، قانون سما، که یک تریدر همیشه و ابتدای کار با اون مواجه میشه. ببینم این که دوستان این چیز نوشته، اگه میشه بهترین استراتژی، بهترین ابزار تکنیکال فارکس رو هم در این جلسه معرفی کنید. ابزارهای مناسب برای فارکس با بورس فرق میکنه. ببینید جناب همایون عزیز، من از اولش هم گفتم این که بگم خدمتتون دوستان، هر کی هر سوالی داره راحت بپرسه، ما پاسخ میدیم. شاید نبینیم ولی دوباره برگردیم بررسی میکنیم بعد میگیم، هیچ مشکلی نداره. هر سوالی که فکرتون رو درگیر کرده باشه بپرسید. اینکه جناب همایون عزیز در بازار بورس ایران، بازار اصطلاح عموم آنتی هست، 2%، 5%، 10% تو روزانه میده. آیا نیاز به تحلیل داره یا نه؟ ولی به صورت علمی بخوایم خدمتتون عرض کنیم، اینکه ببینید بازارهای فارکس عرض بشم خدمتتون OTP هستند، آورد کانتر، یا بعضی میگن آورد کامپیوتر هم میگن. خب آورد کانتر هست، سیستم کامپیوتری هست، شخصی پشتش نیست که به چارت رو از نو خودش بنویسه. ولی بازار ایران یک شخصی پشتش هست که داره اون چارت رو تنظیم میکنه. ولی از سمتی بازار فارکس طراحانی برای خودش داره که به اصطلاح بهش میگن کوانت، طراحان بانک، مثل سوالات کنکوری که اینا هیچ کدومشون هم حق تریدینگ ندارن، بهش میگن کوانتا میاد میگه پیک بازار اینجاست، این قیمت اینه، شما باید مثلا زمان نمیدن، زمان صرف نمیشه توی بانک، قیمت صرف میشه، تک بعدی هست، چند بعدی نیست. بعد کوانتا میان برای این بانک هایی که پیکاش نمو کردن میگن خب اوکی، ما الان باید روندهایی رو به وجود بیاریم که تریدرها میدونند پرایس اکشن چی هست، میدونند نمیدونم فلان استراتژی چی هست، میدونن استراتژی دو قله چی هست، پترن ها چی هست، نمیدونم اصطلاح کاپ و فنجون هست، نمیدونم خیلی چیزای دیگه. کوانتا تمامی اینا رو بررسی میکنه و از اینها علیه تریدرها استفاده. پس آیا بورس ایران کوانت داره یا نه جناب همایون عزیز؟ خب رسیدیم به مدیریت ذهن و احساسات در معاملات. اینکه چگونه احساسات خودمون رو کنترل کنیم. در اصل شما در نظر بگیرید به هیچ عنوان نمیتونید خودتون رو مهار کنید، ولی میتونید اونها رو مدیریت کنید. یه عده روش هایی هستن، یه عده استانداردی برای خودشون دارن، یه کدهایی دارن، اون کدها رو شما باید بدونید که بتونید احساسات خودتون رو
مدیریت کنید. تکنیک‌های کاهش استرس هنگام معاملات چیا هستند؟ برگردیم عقب. اوکی. تکنیک هایی که باعث کاهش استرس هنگام معاملات میشه، ببینید قبل از هر معاملاتی اصلا هر کاری فرقی نداره، ما در رابطه با ترید میگیم، ولی شما قبل از هر کاری این به هر کاری میاد. چند نفس عمیق بکشید تا آرامش ذهنی خودتون رو به دست بیارید. ورزش کنید، حتما ورزش کنید. ما 2 اصطلاح داریم به نام پیس پوینت و اینکه پیس پوینت یعنی چی؟ پیس پوینت یعنی چیزی که باعث میشه شما پر از انرژی منفی بشید. ورزش کردن و مدیتیشن، برخیا با پیاده روی، برخیا با موزیک گوش دادن، یا برخیا با فیلم دیدن، گیم بازی کردن، به این ذهن خودشون آرامش میدن. خب و مورد بعدی احساساتی بین معاملات هست که استراحتی بین معاملات هست که شما باید حتما بین معاملات خودتون یه استراحتی داشته باشید. در اصل اون ترین روش ترید اینه که شما هر تحلیلتون حداقل 1 ساعت زمان ببره. 1 ساعت باید تحلیلتون زمان ببره اگر واقعا میخوای از بازار فارکس سود خوبی برداری. این که 2 دقیقه من تحلیل میکنم با یه ایندیکیتوری که این ایندیکیتور به من اینجا یه سیگنالی داد که این سیگنال ورود من برای بای یا سل هست، قطعا شما رو توی ضرر میبره. ببینید ما توی بازار فارکس 3 نوع ترید داریم: سوینگ، اسکلپ و دی ترید هست. البته اسکلپ و سوینگ و دی ترید هست. و یه روش دیگه هم داریم که برای ما تریدرها نیست، برای دوستان چیزی که صورت گمبل کار میکنن، یعنی قمار کار. یعنی چی؟ مثل سایت های اکسپرت آپشن، پاکت آپشن و یا چندین بروکرهای کوچک دیگری که به صورت زیر 1 دقیقه بدون تحلیل وارد معامله میشن. 1 کندل سود میده، 1 کندل سودی ضرر میده، که اینا کار گمبل هستش. خیلی از دوستان عزیزمون هم واقعا هستن، به چشمم قابل مشاهده هست. حتی همتون به اینستاگرام مشاهده میکنید که ترید هاشون واقعا کاری جز سکه نداره. یعنی شما فکر کن 1 سکه دم دستت داری، یا آقا شیر بیاد بای میگیرم، خط بیاد سل میگیرم، 10 تا بازار باز کن، 10 تا سکه بنداز. از اون 10 تا بازارت قطعا من خودم قول میدم بهت امتحان کن، اکانت دمو هم باز کن. اگه اکانت دمو باز نمی‌کنی، اوکی، ما با بروکر استار تریدر خب یک قراردادی داریم، $30 بونوس اولیه برای ترید برای شما دوستان عزیز میده. برید همونجا یه اکانت بسازید، $30 سرمایه اولیه رو از اونجا دریافت کنید، برید آقا با 10 تا بازار باز کنید و 10 تاش هم با سکه بزنید. قطعا 6 الی 7 تاش میره تو سود بدون تحلیل. این شد روش 4 که خیلی به دنبالش هستن. اوکی، چطور منفی رو از ذهن خودمون دور کنیم؟ ببینید بهترین روش و بهترین شرایط برای اینکه شما بیاید به خودتون بگید آقا من توی بازار ضرر میکنم،
من توی بازار ضرر میکنم، میتونید بگید هر تریدر موفقی ضرر میکنه. هر تریدر موفقی ضرر میکنه. فرق جمله من ضرر میکنم با انرژی هم، حاوی انرژی هم هستن. به کلماتتون، به احساساتتون واقعا خیلی دقت کنید که تو روحیات خودتون هم خیلی تاثیر میذاره. که هر تریدر موفقی ضرر میکنه، اما مهم اینه که مدیریت هاتون رو بتونید کنترل کنید. از ژورنال‌های معاملاتی استفاده کنید. حتما ژورنال داشته باشید برای خودتون. نمیدونید ژورنال چیه، تحقیق کنید، بررسی کنید. ژورنال‌های برای خودتون بچینید، داشته باشید. ژورنال خیلی به کارتون میاد. جالبترین مسئله‌ای که پیش میاد، چگونه مثل یک تریدر حرفه‌ای فکر کنیم. تفاوت ذهنیت یک تریدر بازنده و یک تریدر موفق. تریدر بازنده معامله را احساسی انجام میده، خب، و بدون برنامه وارد بازار میشه. اما یک تریدر حرفه‌ای، اتفاقا در وبینار قبلیمون که مربوط به تریدر حرفه‌ای بود، بعضی از دوستان حضور داشتن، اونجا ما به خیلی از موارد اشاره کردیم که یک برنامه مشخصی برای تریدهای خودش داره و احساسات خودش رو مدیریت میکنه. یعنی چی؟ اینکه من تریدر میام صبح ساعت 4:30 بامداد یا شب، هر چیزی که شما میگید، من 4:30 بیدار میشم، میرم به دست و صورتم میشورم، بعد ساعت 5 میشینم پای چارتم، 5 تا 7 ترید میکنم، چون تحلیلمو داشتم، از دیشب داشتم، یا روزهای شنبه که تعطیل بازار، من میشینم کل بازار رو تحلیل میکنم، 10 تا 12 تا 15 تا 20 تا بازار، هر چقدر که بتونم تحلیل میکنم. در طول اون هفته اون بازارها رو من ترید و ازشون سود در میارم. اوکی؟ یک برنامه‌های خاصی داره. آقا من بعد اینکه معامله انجام دادم میام توی ژورنال خودم مینویسم که احساسی که من داشتم رو باز کردم، این اوردر رو باز کردم چی بود؟ احساس بعدم چی؟ استراتژیم چی بود؟ آیا استراتژیم اشتباهی داره؟ آیا من احساساتم مشکلی داره؟ آیا چقدر سود کردم؟ چقدر ضرر کردم؟ این میشه یک برنامه خاص برای یک تریدر موفق. نه اینکه من بخوابم ساعت 12 ظهر از خواب بیدار بشم و بعد تا حالا بعد از ظهر ساعت 3 4 5 7 خال زنک بازیا بشم، بعد ساعت 8 9 بشینم پای چارت، بیا یه تریدی هم بزنیم ببینیم دنیا دست کیه. یه اوردر میزنم، باز میکنم، بعد یهو میرم توی ای داد بیداد، چرا من کال شدم، چرا من رفتم توی ضرر، و چرا و هزاران چرای دیگر رو. بعد احساسات میاد وسط و سرخورده میشی، افسرده میشی، با دور بریای خودت دعوا میکنی، خیلی اتفاقات دیگه. درسته یا نه؟ چند تا پیام فرستادم دوستان. الان صدام هست؟ دوستان صدا هست؟ یه استعلام مایک به من ارسال میکنید. بله بسیار اوکی. نمیدونم، شاید از طرف اینترنت بود که قطع شد. این تفاوت ذهنیت یک تریدر بازنده، یک تریدر موفق، بخشی هستش به صورت کلی. بخوایم جامع در رابطه با هر موضوعی صحبت کنیم، حداقل باید یه چندی براش وقت بذاریم. عادت تریدرهای موفق که حالا گفتم برخیاشو و بعد موردهای بعدی هم خدمتتون عرض میکنم. ببینید، عادت یک تریدر موفق داره، ژورنال معاملاتی داره، استراتژی معاملاتی خاص خودشو داره و بهش پایبنده. این یادتون باشه، برنامه خاص خودتون داشته باشید و بهش پایبند باشید.
الان استراتژی مثلا الان شما استراتژیتون ما خب اصلا بالای 13 14 سالی که پرایس اکشن منسوخ شده، خب فقط پرایس اکشن در بورس ایران صرف میشه یا حالا برخی از جاهایی که حالا دوستان خودشون بهتر میدونن. مثال میزنم، شما استراتژیتون چون چیزیه که خیلی به گوشتون خورده و خیلی مثلا یک کلمه تکراری هست. شما استراتژیتون پرایس اکشن، خب به اون استراتژی خودتون پایبند باش. شاید از مثلا 10 تا اوردرتون 5 تاش بره توی ضرر، 5 تای مابقی تو سوده، درسته؟ اون 5 تای مابقی رو بکن 6 تا، بکن 7 تا. قرار نیست هر تریدی که شما باز میکنید مثبت باشه، قرار نیست. مثبت میشه، یا باید اکانتتون قوی باشه یا واقعا حوصلتون خیلی زیاد باشه. اینکه شما فکر کنی مثلا در نیم ساعت، یک روز، 2 روز، 1 هفته به اون سودی که میخوای برسی نمیرسی. چرا؟ چون شما ریتال تریدر هستی، یک پروفشنال تریدر نیستی. بعد عادت بعدی که یک تریدر موفق داره، در یعنی شرایط هیجانی بازار چه آرامش خودش رو حفظ، هیچ موقع استرسی به خودش نمیده. و اصلی ترین مسئله یک تریدر موفق، شما دوستان اگه خواستین توی حالا مباحث شرکت کنین راحت تایپ کنین، من میخونم و حواسم هست چون روی این یکی مانیتورمون هست، من دارم میبینم. عرض بشم خدمتتون که یکی از ما همینو خیلی میپسندم، خیلی میپسندم و یکی از بهترین عادت یک شخص موفق، نه تریدر موفق، این شخص موفق عادتی که خوب و همه جا از نظر من سالار قاسم زاده قابل ستایش هست، اینه که همیشه خودشو آپ تو دیت میکنه، یا همون میگن آپدیت میکنه. خب بروز میکنه اطلاعات خودشو، سوادشو، علم، اشتباهات خودشو یادداشت میکنه، میره دنبالش تحقیق میکنه، میره اصلا یه کلاسی ثبت نام میکنه، میره اصلا یه جایی اصلا یه ویدیویی میبینه، بالاخره خودش فکر میکنه. این یک از بهترین عادتهای یک فرد موفق، نه تنها یک تریدر موفق. نقش شخصی در فعالیت‌های مالی. لحظه من این متن بخونم که از دوستان مالی نوشتم. در رابطه با معاملات الگوریتمی من خدمتتون حالا آخر وبینار عرض میکنم. خب نقش انضباط شخصی در موفقیت‌های مالی. بدون انضباط حتی بهترین استراتژی هم شکست. شما اصلا قولترین اصلا قدرترین هر که مد نظرت باشه، انضباط نداشته باشی، تمرین و تکرار نداشته باشی، به هیچ عنوان موفق نخواهی شد. و اینکه شما باید یک قوانین معاملاتی شخصی که خودتون ایجاد کردید رو
حتی در مواقعی که احساساتتون به جوش اومده، اون قوانینتون رو باید رعایت کنید، پایبند باشید بهش. آیا کسی متوجه منظور من شد یا نه؟ سلام جناب خانزاده عزیز، مثبت جناب آقای رضازاده عزیز. آیا شما این معاملاتی شخصی یا نه؟ ندارید؟ چرا چیزی ننوشت؟ چیزی نگفتی؟ قوانین معاملاتی برای خودتون دارید؟ استاندارد کار، کدهای خاصی رو برای خودتون دارید؟ بسیار عالی. بله بله. نمونه از اون قوانینتون رو لطفاً محبت میکنید بگید. ذات شخصیه، من زیاد نمیخوام وارد مسائل شخصی بشم، ولی خب خوشحال میشم که با هم صحبت کنیم حالا در این خصوص. بدون استراتژی ترید بیفایده است. خب قطعا همینطوره. قانونتون چیه؟ قوانین معاملاتی شخصیتون چیه؟ استاندارد کدتون چیه؟ مهمترینش مدیریت سرمایه است. خب اون کدی که شما دارید استفاده میکنید چی هست؟ من دنبال اون کد نیستم. چون دوستان حالا توی بورس ایران واقعا افراد فعالی بودن و هستن و در رابطه ایران من هیچ ارزی ندارم و حالا استفاده میکنیم از تجربیات دوستان، ولی اینکه در بازار فارکس قوانین معاملاتی شخصیتون چی است؟ من به شخصه چون بورس ایران کار میکنم الان بیشتر روی صندوق‌های سهامی نوسان میگیرم و چند تا سهم بنیادی میان مدت دارم با چند تا استراتژی تکنیکال. اول شناسایی حمایت مقاومت‌ها در تایم بالا و ترید در تایم تر. تازه اومدم با فارکس آشنا بشم. خب بسیار عالی، خیلی خوش اومدین. از دیدن شما این محفل و در این جمع خیلی خوشحالیم و خرسندیم. انشالله که بازار پرسود و سوددهی باشه براتون، برای تک به تک عزیزان. ولی کلا نگرشتون باید کلا به فارکس از بورس ایران خیلی جدا باشه. اصلا کلا اینجوری نیست با کلامی بتونیم توضیح بدیم براتون. شما باید به صورت آکادمیک از صفر فارکس رو یاد بگیرید. هر چیزی که توی بورس ایران یاد گرفتید اینا رو بذارین کنار، نیمه خالی لیوان توی فارکس باشید. چرا من این حرف رو میزنم؟ به خاطر اینکه فارکس معدن و یعنی اینجوری بهتون بگم آقا، خیلی راحت بهتون بگم، کلاس اول ابتدایی رو که شما پشت سر گذروندی رفتی دوم ابتدایی، سوم ابتدایی، چهارم ابتدایی، حالا الان میگن یکم، دوم، سوم، ششم، دهم، بلا اینجوری هم البته مثل قبلا هم اینجوری بود. خب فارکس همون پیش دبستانی و اول، دوم، سوم، چهارم، پنجم پایه است. فارکس رو یاد بگیری شما سهام هم میتونی کار کنی. فارکس رو یاد بگیری میتونی بیت کوین هم تحلیل بکنی، کریپتوکارنسی تحلیل بکنی. معدن و منبع اولیه تمامی یعنی بازارهای مالی بین الملل به غیر از بورس ایران، اینم عرض میکنم خدمتتون، به غیر از بورس ایران تماما معدنشون و منبعشون فارکس. خب ببینم چند دوستان چی نوشتن. اگر چند استراتژی موفق شخصی خودتون رو بفرمایید خوبه. مدیریت ریسک و سرمایه خط مقدم بازارهای مالی. بسیار عالی.
بورس ایران به نظر تصمیم‌گیری از صندوق‌ها خیلی بهتر از خرید سهم هست. مدیریت سرمایه و گذاشتن حد ضرر و پایبند به اون خیلی مهم. جناب خانم یغمایی عزیز، دقیقا به این مسئله‌ای که شما از فرمودید میرسیم الان که استاپ لاس یا حد ضرر چی هست و باید به شکلی باشه. اوکی. خب استاپ لاس خیلی از دوستانم به این مسئله مدیریت ریسک و مدیریت سرمایه و استاپ لاس اشاره کردید. برای اینکه بخوایم ما اینو به صورت علمی بررسی کنیم، آیا سوال من آیا استاپ لاس سودی برای ما داره یا نه؟ یه سوال ساده است. قطعا داره ها، جوابش بله هست، من اینو میدونم. ولی چراشون؟ چراش هم 2 تا کلمه است. از 2 کلمه تشکیل میشه. اون 2 کلمه رو اگه کسی گفت من خیلی خوشحال میشم. اینم چون دوست دارم با دوستان در نظر، یعنی در سنجی باشیم، با در تعامل باشیم، دیگه صحبت کنیم. اینجوری نیست که فقط من بیام این بالا بشینم فقط. همیشه توی وبینارها هم توی کلاس هم اینطوری که با همیشه با دوستان عزیز صحبت میکنم. از نون شب واجب تر جلوگیری از ضرر، جلوی ضرر زیاد رو میگیره. دقیقاً. خب ترس و طمع میشه گفت آره، ترس و طمع میشه. بله. ولی یه توضیح کوچیکی من بدم. از ضررهای بزرگ جلوگیری میکنه، یعنی جمعی از تمامی فرمایشات شما عزیزان جلوی ضرر زیاد رو میگیره. اوکی؟ ولی ضرر رو محدود میکنه. دقیقاً. ولی کسی از دوستان قفل معامله میدونه چی هست یا نه؟ به موقع خارج شدن از معامله و جلوگیری از ضرر بیشتر. اصلا ببینید خانم یغما، به موقع خارج شدن از معامله به نظر من این معنی نداره. وقتی شما توی ضرر باشی دیگه باید جلوگیری از ضرر داشته باشی، نه اینکه حالا از معامله خارج بشی. این بند اولتون مربوط به سوده، ضرر. ولی خب عرض بشم خدمتتون که متشکرم حالا شرکت میکنید، ولی خواستم اینو حالا اصلاح کنیم. حالا دوستان کسی قفل معامله چی هست یا نه؟ قفل معامله نمیدونی چی هست جناب رضازاده. خب ما بقیه دوستان میخوام با یه اصطلاح جدیدی امروز آشناتون بکنم. خب یعنی من تو معامله حتی به ضرر. قفل معامله یعنی موندن تو معامله حتی به ضرر. خب بسیار عالی. به 2 موقعیت فروش همزمان و هم اندازه برای یک ابزار مالی به خصوص گفته می شود. به عنوان مثال خرید و فروش همزمان یورو USD. ببینید جناب امیر عزیز، این موردی که شما فرمودید در رابطه با برمیگرده به بیس و کوت بازار. بیس بازار چیه؟ یعنی جفت ارزهایی که بهش میگن بیس و جفت ارزهایی که بهش میگن کوت. میشه بیس، دوم میشه کوت. خب مثلا ما نمیتونیم در 2 جهت وارد بشیم، هم بای بازار وارد بشیم هم سل بازار وارد بشیم. میتونیم ولی بدین شکل یه دونه اوردر سل یه دونه اوردر بذاریم نه. مثلا من
میاد اوکی. من میام اینجا یک اوردری رو رسم میکنم. این بایگه بازار من اومده تا اینجا. من میخواد بازار من یک کرکشنی رو بزنه. پول بک نیست این کرکشنی رو بزنه و من میدونم که بازار من قراره تا اینجا بریزه. اینجا وارد سل باز میشم. خب اینجا وارد سل بازار میشم و اینجا میبندم. فرقی نداره. خب مجدد وقتی دوباره خواست صعود خودش رو شروع کنه اینجا میگیرم. اولا میگم مولتی ترید کردن، دوما به این میگن هج بازار وارد شدن. اینجایی که ما وارد شدیم هج بازار، یعنی در برعکس روند اصلی بازار وارد شدن میگن هج بازار. و اون موردی هم که شما فرمودید بهش میگم مارتینگل. هم بای میگیرم هم سل میگیرم. مارتینگل با هج بازار با مولتی ترید وارد شدن خیلی فرق. قفل معامله فکر کنم باز کردن پوزیشن خرید و فروش همزمان یک نماد. اصلا به هیچ عنوان همچین چیزی که شما فکر میکنید نیست. من یک راهنمایی میکنم. قفل معامله برگرده به استاپ لاس، یعنی اینجا. خب استاپ لاستون SP نه اصخایی میکنم SL میگم. SL SP به ساپورت میگم. به SL تون برمیگرده. قفل معامله یعنی استاپ لاستون. همون مارجین کال نیست. نه کال مارجین شدن اصلا یه چیز دیگه است. کال مارجین شدن یعنی اینکه شما وجودیتون زیر نیم سنت باشه. زیر $1 باشه. 0.83 باشه. وقتی شما موجودیتون انقدر بشه شما کال مارجین محسوب میشید و ترید هم نمیتونید بکنید. باید دوباره یه دیپازیت بکنید و مجدد بتونید ترید انجام بدید. قفل معامله یه چیز دیگه است. خب ما به قفل معامله رو خدمتتون توضیح بدیم. من اینو کلا پاک کنم. اوکی. بازار من در این جهت میرسه نداره چه صعودش چه نزولش. حالا من صعودش رو میگیرم بایش رو میگیرم. من اینجا وارد معامله میشم. رنگش رو عوض کنم. خب اینجا من وارد معامله شدم. اینجا اومدم استاپ لاس خودم گذاشتم. SL خودم گذاشتم. درسته؟ نه اصلا ربطی به ضرر نداره. وقتی شما استاپ لاستون رو قفل میکنید یعنی شما به هیچ عنوان هیچ بنشری، هیچ ارگانی، هیچ نظام بانکی شما رو توی ضرر نمیتونه ببره. این معنی قفل معامله است. خب شما اینجا استاپ لاس خودتون رو ست کردید. از اینجا کشیدی اوکی. بازار شما این همینجاست. و میاد پایین میره بالا، میاد پایین میره بالا، میاد پایین میره بالا. بعد یه دفعه شروع به صعود خودش ادامه میده. بازار اینجا. اوکی. شما دیگه باید این SL خودتون، استاپ لاس خودتون رو جابجا کنید. وقتی شما استاپ لاس خودتون رو از زیر اوردر بایتون، اگر شما بای گرفته باشید استاپ لاستون میفته زیرش دیگه. سل گرفته باشید استاپ لاستون میفته روش. خب از زیر میکشید میارید اینجا میذارید. این فرق میکنه نسبت به استانداردهای خودشو داره که چطوری ما بیاریم بالاتر. این شد معامله من قفل. بازار من، معامله من، اوردر من به هیچ عنوان توی ضرر نمیره. بیاد اصلا این اینجا مثلا با مثال میزنم با نیم سنت سود
اینو قفلش کردم. بازار برگرده اوردر منو بزنه که اوردرمو نمیزنه، استاپ لاس منو میزنه، چون گفتم میاد با $0.5 سود منو چیز میکنه، معامله هم میبندم. متوجه شد الان؟ توی سود بیشتر که ببینید الان شما هر چقدر اوردرتون رو بیاری بالاتر عددی می نویسه. خب اینجا دقیقا همین ناحیه توی متا تریدر، توی هر معامله‌ای که اینجا بخواید قفلش کنین تو اون ناحیه قفل میشه معاملتون، دیگه توی ضرر نمیرید هیچ. شما بعد حالا شما اوردر به بازارتون میاد میرسه به اینجا، ولی خب استاپ لاستون اینجاست، دوست نداری خب اینجا میزنی میبندی، نیازی به استاپ لاس نداری. استاپ لاس ما به خاطر این که میایم قفلش میکنیم، به خاطر اینکه ما توی ضرر نریم. مدیریت سرمایه بهش میگم سرمایه. نه اصلا به معاملش نشدن نداره، اصلا بازارت داره ادامه میده، تو معاملت رو قفلش میکنی. ببینید بازار، من از نو، حالا دوستان گفتن دوباره توضیح بدم، بذار من پاک کنم اینا رو. اوکی، ما یک اوردری داریم، خب بازار ما بدین چک داره میره، هیچ فرقی برای من نداره. من اینجا بیام وارد معامله میشم، اینجا در این کف یا اصلا تو این سقف وارد معامله میشم، هیچ فرقی نداره. یه جای خلاصه من وارد معامله شدم، میام استاپ لاس براش میذارم که توی ضرر نرم. استاپ لاس من چقدر باید باشه؟ این دقیقاً همین برمیگرده به ادامه توضیحات این مطلبه ها. استاپ لاس من باید چقدر باشه؟ استاپ لاس یک تریدر مبتدی چقدره؟ 1% از کل سرمایش. استاپ لاس یک تریدر حرفه‌ای چقدره؟ 2% از کل سرمایش، نه 10%، 2%. 1 و 2 است. شما که تازه کاری باید 1% از کل موجودیت، مارجینت باید 1% اون ضرر باشه. یعنی چی؟ یعنی شما اینجا باز کردی، اینجا هم وقتی باز کنی دیگه، چون پولت مثبت باید در نظر بگیری. اگه تو ضرر باید منفی در نظر بگیری، همون اکویتیت میشه. این از اون. برگردیم به این توضیح قفل کردن معامله. وقتی شما اینجا وارد معامله شدید، بازار اینجاست، شما میای 1% اوردرت، 1% اوردرت میشه همین معاملت. خب بازارم میاد اینجا بازی میکنه، اینجوری میاد پایین، نزدیک استاپش میاد بالا، دوباره اینجوری میکنه میره بالا. وقتی شما مطمئن شدی که بازارت بر نمیگرده، میای استاپ لاس تو از پایین، از این جایی که هست اینو قلم میکشی، اینو موو میدی دیگه، جابجاش میکنی، اینو میذاری از پایین میاری اینجا. من الان به صورت حالا عملی هم نشونه متا تریدر باز میکنم، نشونتون میدم به چه شکلی هست. خب وقتی شما این استاپ لاستون رو از پایین گذاشتید روی اوردر بایتون، این بایه عرض کردم، وقتی بای هست، ببینید وقتی سل هست استاپ لاس شما اینجا هست، وقتی بای هست استاپ لاس شما این پایین هست، وقتی بالاش بذارید میشه تیک پرافیت، وقتی پایین این بذارید میشه تیک پرافیت، کلا فرق کنه. خب وقتی بذارید بالای اوردرتون، این میشه قفل معامله، که بازار حتی اگر برگرده به این بخوره شما توی سود میبنده، به هیچ توی ضرر نمیبنده. بعد توی بورس من استاپ 10% میگیرم. منظورتون از قفل معامله همون ریسک فری کردنه؟ نه، ریسک فری کردن کلا یه چیز دیگه است. داستان ریسک فری کردن اصلا با قفل فرق کنه. خب ریسک فری کردن یعنی این که شما بخوای ریسک فری کار کنی، یه توضیح میدم در رابطه با ارزهای دیجیتال. شما میای توی قیمتی خرید میکنی، وقتی مثلا توی قیمت بیت کوین مثلا در نظر، اصلا نات کوین در نظر بگیر، نات کوین شما اومد توی 500 تومن خریدی، بازارت منفی شده، شما میای یه پولی رو دپازیت میکنی،
با 300 تومن میخری، حد میانگین میاری وسط. مثلا 300 تومن خریدی، با 500 تومن قبلیت میانگینش میشه 400 تومن. این یک نوعی از ریسک فری کردن، به تعادل رساندن سرمایتون. این نوعی از ریسک فری، چون ما چند نوع ریسک فری، خب این یک نوعش هست. آقای رضازاده عزیز، دوستان قفل معامله رو متوجه شدید یا نه؟ من تا صبحم توضیح میدم، اما من هیچ فرقی نداره. این که مدیریت ریسک و سرمایه رو عرض کردم خدمتتون، همون اساس گذاشتن و معامله و اون 1% 2% استاپ لاس گذاشتنتون. من دوستان چیز جدید نوشتم. قفل معامله رو جناب همایون بله بسیار اوکی. من متا تریدر رو باز میکنم، من خدمتتون نشون میدم. مورد بعدی که دوستان تا متا تریدر باز شه، نظر از ژورنال های معاملاتی استفاده کنید. تمام من ژورنال خیلی مهمه، خیلی خیلی مهمه. توی هر اسلایدم فکر کنم چندین بارم بهش کردم. ژورنال معاملاتی خیلی، احساسات قبل از ورود به معاملتون، احساسات بعد از ورود به معاملتون و احساساتی که داخل یعنی حین انجام معامله رخ میده. خیلی مهم، خیلی خیلی مهمه و نتایجش رو بعداً تحلیل کنید که ببینید اصلا کلا چند و اینکه با استفاده از ژورنال معاملاتی شما میتونی برایند 1 ماه قبل خودتو تحلیل کنی و کجای الگوهات اشتباه بود، کجاش صحیح بود، استراتژی غلط بود. شاید استراتژی اصلا کلا غلط نباشه ولی کجای کارتو اشتباه بود. اوکی؟ اینا رو متوجه میشید. خب ببینم من چارتم تا تریدر یه لحظه. خب اینجا اکانتام کجاست؟ تا تریدر دیگه من اینو کنم. متاسفانه چون اکانت ندارم روی اکانتام، الان یه اکانت دمو میسازم. یه لحظه اینجا بسازم. اوپن اکانت فکر کنم اینجا داشته باشم، اگه اشتباه نکنم اینجا اکانت دمو داشته باشم. دمو آره اینجا دارم. داری کردم من. این از وبینار قبل ما یه سلت بودیم، بعد از خدمتتون همین که شانسی باز کردیم که حالا قبلا در وبینار قبل بودم
همونی که من خودم بایش رو گرفتم با لات پایین تو سوده، همونی که شما گفتین با لات بالا زدم تو منفیه. متوجه هستین؟ الان دیدم یه لحظه. خب الان یه چارتی باز کنیم. کدوم چارت رو باز کنیم؟ هیچ فرقی نداره، یکی همینو باز کنیم. خب اوکی. یه چارت خالی. الان بازار من مهم نیست برام، در هر روندی هستش. من اینجا این یه دونه بای می یه بای بازار من باز کردم. اوکی، اینا باید منتظر کنیم که تا بازار اتفاق بیفته. من اینجا استاپ لاسش رو ست کنم، میکشم پایین، اینجوری میگیرم میکشم پایین. استاپ لاس من چقدر شد؟ یک. این پایین اینجا گوشه ببینید اینجا نوشته $1 و تقریبا. این شد استاپ من، این شد استاپ لاس من. حالا من اینو یکم تایم فریمش رو میبرم بالاتر، چارت یکم فرق کنه. خب اوکی. وقتی شما از اینجا همینو میگیرید، همینو بگیرید، بکشونید، بیارید، بذارید همینجا، این بالا کنید. خب معامله من میشه، ولی الان نمیشه چون بازار من در حال رخ دادنه. میفته استاپ لاس شما نمیتونی بذاری اینجا، چون بازارت باید بره از اینجا بالاتر. اوکی، وقتی بازارت از اینجا بالاتر میتونی قفلش کن. حالا ما منتظر میمونیم که از اینجا به بالاتر تا نشونتون بده. من الان اینو میتونم جابجاش کنم، حد ضررمو جابجاش کنم. من حد ضررم مثلا میذارم اینجا، میبرم بالاتر که میشه 8 سنت. خب ولی اینجا میزنه. حالا ما منتظر میمونیم تا تقریبا یه 20 دقیقه نیم ساعتی هم از وبینار ما مونده. البته 40 دقیقه مونده و سعی می‌کنیم تا 20 دقیقه نیم ساعت تمام کنیم. ما بقیش به پرسش پاسخ و به سوالات دوستان جواب بدیم. اوکی، حالا اینجا بمونه، من نشونتون میدم. یکی از وبینار تمام مونده. اوکی، پس شما عرض کردم خدمتتون میتونید با استفاده از ژورنال معاملاتی خودتون برآیند ماه‌های گذشته خودتون رو نیز داشته باشید که آقا من ماه پیش چقدر توی سود بودم، چقدر توی ضرر بودم، مثلا تجربیاتم چی بود و اینا رو شما باید به صورت آکادمیک و استاندارد یاد بگیرید. من نمیدونم حالا با چه استراتژی کار میکنید، از یوتیوب یاد گرفتید، از اینستاگرام یاد گرفتید، یا از وبینارهای ایسمین گرفتید، جسته گریخته، ولی خب سعی کنید به صورت آکادمیک به عنوان یک تریدر حرفه‌ای وارد بازارهای مالی بشید. ببینید بیش از 80% تریدرهای بین الملل ها هستند، مابقی 15% املاکی ها هستند. ما در کل تریدر شخصی، پرسونال تریدر، همون میشه ریتال تریدر هم میشه گفت، تقریبا 3-4% ماها. 80% خانم‌های خانه‌دار هستن که وام میدن و اونها هم وام ها رو میگیرن، چون استاندارد جهانی برای ورود به بازار فارکس $100,000 که ما چون دلارشو نداریم، $100,000 خیلی رقمیه برای من ایرانی. خب پس میام من چیکار میکنم؟ همین بحث لات و لوریج.
البته بیشتر برمیگرده به داستان لورج که بتونین حالا لاتتون رو نسبت به اون تنظیم کنید. لورجی که من از بروکر میگیرم با میزان شیری که بروکر میاره وسط، من میتونم نسبت به اون $1 که میذارم وسط پولمو اگر نتونستم به استاندارد جهانی $100,000 یا 100 مارجین برسونم، حداقل میتونم به 1000 مارجین برسونم که باش بتونم ترید بکنم. اون خانم های خانه دار $100,000 چیزی نیست. وام گرفتم، وامش هم قسطی پرداخت میکنم، مهم نیست براش بخواد کال کنم. ولی برای من تریدر، برای توی تریدر، برای تویی که تازه این مسیر رو شروع کردی، مهم یاد بگیری، خیلی مهم. مورد بعدی، از معاملات احساسی جلوگیری کنیم. ببینید، برید کتاب بخونید، برید فیلم ببینید، فیلم هایی هستن مربوط به این، اصلا برید با این تریدر با اون تریدر ارتباط بگیرید، تیم داشته باشید برای خودتون، با تیم کار کنید. تیم خیلی خوبه. تنهایی کار کردن ما تریدر نمیسازه، اینو مطمئن باشید. خب شما میتونید دو تا تریدر رو با هم مقایسه کنید که یکی با استراتژیش، یکی بدون استراتژی. بررسیش کن، چیز سختی نیست. اصلا برو توی یوتیوب بگرد، برو بین دو تا مثلا مدرس که داره تدریس میکنه اصلا تحلیل کن. آقا این نحوه تحلیلش چطوریه؟ به چه شکلی داره توضیح میده؟ آیا واقعا توی تدریس مطمئن هست از چی حرف میزنه یا نه؟ اینا دونه به دونه بخشایی هستن که شما با عنوان یک تریدر مد نظر داشته باشید. حالا اینکه چگونه بتونید از روانشناسی ترید برای سودآوری استفاده کنید. این 29 خیلی خوبه. اینو من بگم بعد برمیگردم به داستان این 29. چگونه از روانشناسی ترید برای استفاده. احساساتتون نباید حذف. این گفتم در اسلاید قبلی هم گفتم، نباید حذف بشه، باید مدیریت بشه. و مورد بعدی، ترس هاتون رو از چیزی که میترسید. من یه مثالی برای میزنم، چون پریروز بود توی این اینستاگرام دیدم فکر کنم، این مثال رو براتون میزنم ولی این متن رو بگم گوش کنید. ترساتون رو به احتیاط بیشتر و تحلیل بیشتر کنید. یادتون باشه. وقتی طوفان میخواد بشه، گاوها در جهت طوفان حرکت میکنن، فرار میکنند. ولی بوفالوها برعکس میرن، یعنی وقتی طوفان میخواد از سمت راست بیاد، به سمت راست میرن، نه دیگه به سمت چپ برن، یعنی تو دلش میرند. چرا؟ چون بوفالو شاید یه 5 دقیقه نیم ساعت اسیر بشه، اذیت بشه تو اون طوفانه، ولی رد میشه ازش، چیزیش نمیشه، زنده میمونه. ولی اون گاوی که در همسو و همجهت یک طوفان میکنه، همشون کشته. پس شما اینو باید مد نظرتون داشته باشید که ترسات باید برید تو دلش، ازش فرار نکنید. یک لحظه من این بازارم چک کنم ببینم رد شد یا نه. رد نشد. اوکی. برگردیم. اینجا رو داریم، مشکلی از این بابت نیست. کجا؟ اینجاست. حالا مورد بعدی پیش میاد،
چگونه احساسات را به نفع خود در بازار کنترل کنیم؟ شما باید قبل از اینکه وارد معامله بشید، کجاییم؟ اینجاست. آره. اوکی. شما قبل از اینکه وارد معامله بشید باید یک روتین برای خودتون داشته باشید. من از روتین خودم بخوام براتون مثال بزنم، من هر روز هیچ فرقی نداره برای من، هر روز خدا، جمعه باشه، شنبه باشه، یک شنبه باشه، دو شنبه باشه، هر روزی که فرق نمیکنه، من ساعت 4 بیدار میشم، تا 5 یه چای میخورم، یه گشت، یه غلطی میزنم، نه تو تخت خوابم، نه کلا بیدار میشم. کلا از زمانی که بیدار شدم یهو از خواب میام، بیدار شدم لم میشم دیگه، من رو تختم این ور اون ور چرخ نمیزنم. حالا میام تاب میخورم، این ور خونه اون ور خونه فلان بسار، بعد میرم ورزش میکنم. صبح ساعت 5:05 من از خونه میزنم بیرون، میرم ورزش میکنم. بعد برمیگردم خونه، دوش میگیرم، میرم میشینم ترید میکنم، میشینم به کارهام میرسم. این روتین روزانه من هست. بازار هم شنبه و یک شنبه تعطیلم باشه، اگر هم باشه هیچ فرقی برای من نمیکنه، میرم همون روز همون برنامه، میرم بازار رو میشینم تحلیل میکنم. کارهای دیگه که دارم، حالا جلساتی که دارم، حالا شرایط خاصی که برای خودم، برای بیزینسم، کسب و کار خودم دارم رو انجام میدم. این هر صبح منه. شما هم میتونی همچین روتین هایی برای خودتون بچینید. مثلا ظهر برو ورزش، شب برو ورزش رو، ولی توی برنامه‌هاتون داشته باشید. و اینکه مهمترین اصلی هم که مربوط به این اسلایدمون میشه، تو وبینار قبلی کیا بودن؟ کیا حضور داشتن؟ یه عدد 2 بفرستن لطفاً، به یه مطلبی اشاره کنن که ریویو بشه براشون، یه فلش بکی بزنیم به مطالب قبلی از وبینار قبلی بچه‌ها. بله، 2 3 4 خب ماشاءالله. بله 5 7 ماشاءالله. اوکی. خب یه 7 نفر از 10 نفر از دوستان به وبینار قبلیمون حضور داشتن. ببینید ما در وبینار قبلیمون گفتیم خصوصیات یک تریدر حرفه‌ای چی هست؟ اینه که هدف مالی مشخصی دارد. یعنی چی؟ یعنی وقتی من وارد معامله میشم، من قاسم زاده، من مثلا نیکا، من امیر، من حسین، من حسن، من ایکس، هر کس، منی که وارد معامله میشم به عنوان یک تریدر حرفه‌ای، من یک هدف مالی متزنم، یک تارگتی دارم که من وقتی این اوردرم رو باز کردم، سود از این اوردرم $1 بیشتر نیست. نه بیشتر میخوام نه کمتر میخوام. نه اینکه وسوسه بشه، بتونم اینا رو کنترل کنم. اینا چیزای خیلی حساسیه دوستان. $1 بشه، 1 نمیدونم فلان، من صبر کنم بیشتر بشه، نه، طمع نمی کنم. من $1 که من تارگت دارم، اون $1 وقتی بازارم بهش رسید، تک پرافیت هم نمیذارم، خودم بود. آیا تا به حال بدین شکل ترید کردید یا نه؟ دوستان من به یه چیزی دارم فکر میکنم، اینه که خیلی هاتون ذهنتون درگیر اون قفل معامله شده، درسته؟ بکنم از اون قفل معامله به بعد دیگه هیچی متوجه نمیشه.
با روند بازار، یعنی موج به معامله میکنید، درسته؟ تقریبا. خب ببینید، بذار من یه چیزی خدمتتون توضیح بدم جناب همایون. ما در هر تایم فریمی برای خود موج‌هایی رو داریم. خب که حالا برخی از دوستان میان میگن امواج الی این کار هم میکنه. ما توی بازار یک زاویه داریم، یک شیب داریم، یک درجه داریم و یک روند داریم و با یک حرکت داریم. حالا موجی که شما سوارش میشی، به عنوان یک اصطلاح تریدری بخوام باهاتون صحبت کنم، سوینگ میکنی و سوار اون موج میشی، ترید میکنی، کدوم یکی از این هست؟ آیا جزوی هست یا نه؟ یک ترین لاینی که همه میکشن. بفهم. یک ترین لاینی که همه میکشن. لاین من. این در تایم فریم یک ساعته من چندین تا موج برای خودش داره، کاری به این نداره. یک روند بای داره، سل داره، بای داره، سل داره، بای داره، سل داره، تا اینجا هم سلش اومده، دوباره بای گرفته، سل داره، بای، سل، بای، بای، سل و الی آخر. من استراتژیاتون رو تحلیل نمی‌کنم، منظور میگم بیشتر آگاه بشید، چون حالا شیر اسکرین هم هستیم که بدونید ما کجای بازار هستیم، چیکار میکنیم. و یه چیزی هم بهتون یاد بدم، شما کلا وقتی توی بازار تحلیل میکنید چارتتون رو به صورت 100% زوم کنید، همینی که میبینید الان من زوم کردم، بعد برگردید عقب، بدین شکل بازارتون رو، یکی به این شکل، یکی هم به این شکل، به دو روش تحلیل کنید. و حالا یکی از دوستامون چارت رو باز کرده، یادم افتاد، عذرخواهی میکنم، این کندلستیک هست. ببینید این ابزارهای من شخصی شده است. شیفت اسکرول، بعد اینم که عرض بشم خدمتتون بنده میکنم. اوکی، ما کندلستیک میبینیم، ولی خب بخوایم به صورت حرفه‌ای ترید کنیم، لاین شکله. خب چارت من به این شکل، شما دقیقا مثل یک اندیکاتور میبینید، دقیقا مثل یک اندیکاتور، حالا مثل RSI، مثل MACD یا همون MACD بازار رو میبینید، ولی این ناحیه که بازار کف داره، ببینید کجاست؟ اینجاست. آیا واقعا این همه شادویی که اینجا بود معنا داره یا نه؟ این شادو میدونه چیه؟ این بادیشه. این شادو میدونه چیه؟ اینجا دقیقا ناحیه‌ای که نقطه فریب است، اینجا ناحیه‌ای که بروکر داره استراتژی انجام میده و اینجا ناحیه‌ای هستن که تریدر ها خارج میشن و یا کال مارجین میشن یا استاپلاشون میخوره، میبنده معاملاشون. کلا دقیقا اینها همون نوایی ها هستن. ولی شما به استانداردی، من میگم اینجا، شما به صورت استاندارد اگه بخوای بازارتو بررسی کنی و تحلیل کنی و تارگت مناسب داشته باشی، اینه، اینجا کف شما بود، شما همین بود. حالا خیلی دوستان میگن حالا با اندیکاتور کار میکنه، اندیکاتور نیست، این خود چارت لاین گرافه. ببینید اینجا لاین چارت. خب در اینجا اوکی، این از این مورد. برگردیم عقب. فعلا نرفته بالاش، بالای اوردرمون، چون اسپریدمون واقعا وحشت
بالا بود تو این بازار AUD. حالا تا بخواد خودش رو پر کنه و با بره بیفته تو سود بتونیم قفلش کنیم زمان میبره.